بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در نشست گذشته بحث جدیدی به اتفاق یکدیگر آغاز و شروع کردیم. بحث صله رحم در اسلام. عنوان شد بر اینکه صله رحم به معنای رعایت حقوق خویشاوندان می باشند و خویشاوندان در اسلام در واقع از درجاتی تشکیل می شوند. یعنی اینکه در واقع این صله رحمی که میخواهیم تطبیق کنیم در مورد خویشاوندان خودمان، در محارم خودمان، درجاتی دارد. اما به طور عموم دین مبین اسلام سفارش کرده و تأکید نموده بر این که حقوق خویشاوندان خودتان را رعایت کنید. در نشست گذشته مسائلی در این مورد عنوان شد بر این که در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی چنین آمده است که ای مسلمان، حقوق مادرت را و حقوق دخترت را و حقوق خواهرت و حقوق همسرت و حقوق عمت و خالت و حقوق دیگران هم رعایت کنید. پس توجه بفرمایید که رعایت کردن حقوق به طور عموم و رعایت کردن حقوق علی الخصوص و به ویژه حقوق همین مواردی که ذکر شدند واجب می باشد. حال ببینیم که قرآن کریم در مورد رعایت کردن این حقوق و همچنین ببینیم که در سنت پاک نبوی چه روایت هایی در این راستا بیان شده است. اولا این که عرض کنم بر این که زمانی که بحث از صله رحم می شود، این است که تقسیماتی که در این مورد می توان ذکر کرد. بعضی از افراد در واقع صله رحم خودشان را به جا می آورند، یعنی نسبت به خویشاوندان خودش یک شخصی نسبت به خویشاوندان خودش چه نیکی می کند، حقوق اونها رعایت می کند، ادا می کند. مورد دوم، شخصی داریم که در واقع به طور کلی حقوق خویشاوندان خودش رعایت می کند. پس کسی که حقوق خویشاوندان خودش رعایت می کند به اون شخص چنین اطلاق می شود که این شخص واصل می باشد، یعنی صله رحم دارد، رعایت می کند این صله رحم. مورد دوم، اون شخصی و اون فردی که حقوق خویشاوندان رعایت نمی کند، به حقوق خویشاوندان خودش توجهی ندارد، به اون قاطع گفته می شود، یعنی چه در واقع قطع صله رحم می باشد. و مورد سوم، یکی از این رتبه هایی که بیان می شود این است که بعضی از افراد نه اینکه صله رحم خودشان به جا می آورند و نه اینکه هم قطع می کنند، نه واصل هستند و نه قاطع. به اینها همان گونه که در روایت آمده است، به اینها ممکن است اطلاق شود المکافئ. خب الان ببینیم چه چیزی در مورد رعایت کردن حقوق خویشاوندان مد نظر آیات کریمه و سنت نبوی می باشد. اون مورد سومی که به عنوان آخرین رتبه عنوان می شود، بعضی از افراد
نه اینکه نیکی میکنند و صله رحم خودشان به جا میآورند، نه اینکه هم قطع میکنند. اینها افرادی هستند که اگر در حقشان نیکی شد نیکی میکنند. یعنی اینها منتظرند که یکی از خویشاوندان خودشان چه به اینها چه در واقع نیکی کند، حالا سلام علیکی کند و یا اینکه کمک کند و الی آخره. اینجاست که پاسخش مثبت می باشد. اما به اینها در واقع مکافئ گفته می شود، اطلاق می شود. یعنی این که در حق من نیکی شد من نیکی می کنم. یک نوع امر چه یک نوع معامله در واقع معامله رد و بدل می شود به عنوان متقابلا اگر در حق من خوبی شد من هم در حق این شخص هم خوبی می کنم. حال چرا در واقع به این رتبه آخر و به اینجا یک مسلمان در واقع می رسد؟ یک نوع مسائلی در بین خانواده، کدورت‌هایی و خصومت‌هایی و نزاع و شقاقی پیش میاد. اینجاست که پیامبر علیه السلام در روایت‌ها روشن فرموده و تأکید فرمودند که کسانی در باب صله رحم پاداش میبرند و پاداش بزرگی نصیب اونها میشوند که اگر یکی از خویشاوندان اونها روابطش را قطع کرد این شخص بایستی وصل کند. یعنی چنان که در حقش بدی شود این شخص بدی نکند بلکه نیکی کند. یعنی پاسخ بدی نیکی باشد، نه پاسخ بدی بدی. توجه فرمایید؟ در این صورت به این شخص می شود اطلاق کرد بر این که بله این در حق خویشاوندان خودش صله رحم رعایت می کند. اما اون شخصی که صبر می کند و منتظر است که باعثی در حقش خوبی شود تا اینکه پاسخ خوبی بدهد، این رعایت کردن اصل صله رحم و مد نظر فرمایشات نبوی علیه السلام نیست. و اینجاست که اگر مسلمانی در واقع بتواند این اخلاق زیبا در وجود خودش رعایت کند که اگر یکی از خویشاوندان خودش در حقش بدی کنند او را نادیده بگیرد، قلباً در واقع برای اونها طلب مغفرت کند، قلباً برای اونها دعای خیر داشته باشد. و اینجاست که همان پیغام فرمایش نبوی علیه السلام تحقق می‌یابد. پس اینجاست که در مورد رعایت همین حقوق خویشاوندان این سه مسئله چه مطرح می شود. اما الان ببینیم که آیات کریمه قرآن کریم در این مورد چه می گویند. آیات زیادی داریم که الله واحد عزوجل رعایت حقوق خویشاوندان در قرآن کریم بعد از ذکر باری تعالی و ذکر حقوق والدین حقوق نزدیکان عنوان می شود. در آیات زیادی در واقع ذی القربی یعنی همان خویشاوندان و ذی القربی در روایت های زیادی عنوان شده و همانطوری که عنوان شد مقرون هستند. یعنی بعد از ذکر الله واحد عزوجل و ذکر حقوق والدین اینجاست که باری تعالی از خویشاوندان نام میبرد. به عنوان مثال در این آیه کریمه الله واحد عزوجل میفرمایند
واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا. در وهله اول تأکید الله واحد عز وجل بر بندگانش این است که ای بندگان من، واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا، این که فقط و فقط الله عز وجل عبادت کنید، پرستش کنید. ولا تشركوا به شیئا، و هیچ گونه شریکی برای او قائل نباشید، ندی و احدی برای در کنار او قرار ندهید. در آیات فراوانی الله واحد عز وجل بندگان خودش به این امر مهم توصیه می‌فرمایند و اگر خوب دقت کنیم و به قرآن کریم بازگردیم، در واقع الله ذوالجلال این همه پیامبر ارسال فرموده برای راهنمایی و هدایت بشر و به اونها چنین فرموده و آموزش داده که اولین امری که به قومتان، به پیروانتان و در همان جامعه‌ای که مبعوث شده اید، اولین قولی که بایستی به اونها آموزش دهید و به اون دعوت کنید پرستش الله واحد عز وجل. یا قوم اعبدوا الله، به اونها بگویید که فقط و فقط الله پرستش کنید. ما لکم من اله غیره، غیر از الله عز وجل، غیر از باری تعالی، غیر از این الله الهی ندارید، خدای دیگری شما ندارید که مستحق و سزاوار پرستش باشد. پس توجه بفرمایید که در وهله اول سفارش الله ذوالجلال به بندگانش این است که ای بندگان من شما را آفریدم و از حقوق من بر شما این است که فقط و فقط من پرستش کنید. مبادا برای من شریکی قرار دهید، مبادا برای خودتان در واقع بت‌هایی قرار دهید و اونها را پرستش کنید. فقط من پرستش کنید، از من نیازهایتان درخواست کنید. در صورتی که بیمار باشید از من بخواهید که شما را شفا دهم. در تمام مشکلاتتان به من مراجعه کنید و مشکلاتتان با من در میان بگذارید. پس در اینجا میفرمایند واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا. و در این راستا پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام چه زیبا میفرمایند که چرا که همین روایت مناسبت دارد با بحثمان، بحث حقوق، که چقدر این حقوق در اسلام کلمه زیبایی می باشد و رعایت کردن همین کلمه چقدر در واقع با ارزش می باشد. الان پیامبر علیه السلام زمانی که در واقع پیروان خودش راهنمایی می‌فرمایند که ای پیروان من، فی ما بین خودتان حقوق یکدیگر رعایت کنید، مبادا بر حقوق یکدیگر تجاوز کنید، به حقوق یکدیگر تجاوز نکنید، بلکه حقوق همدیگر را چه رعایت کنید. الان در رأس حقوق حق الله واحد عز وجل. پیامبر علیه السلام در روایت صحیح می‌فرمایند حق الله علی العباد ان یوحدوا ولا یشرکوا به شیئا. سبحان الله، چقدر زیبا و شیوا می‌فرمایند سرور بشریت علیه السلام. حق الله علی العباد یعنی این که از مهمترین حقوق الله واحد عز وجل بر بندش این است که او را فقط پرستش کند، ولا یشرکوا به شیئا،
و برای او شریکی قائل نباشند. توجه بفرمایید، فرمایش نبوی در راستای همین آیه کریمه که الله واحد عز و جل میفرمایند واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا. پیامبر در اونجا علیه الصلاة و السلام میفرمایند و حق العباد و حق الله علی العباد ان یوحدوا ولا یشركوا به شیئا. پس این هم یکی از حقوق می باشد و در رأس حقوق رعایت کردن حق رب العباد می باشد. و پس از اون دنبال روایت پیامبر علیه الصلاة و السلام می فرمایند که و حق الله علی العباد ان یوحدوا ولا یشركوا به شیئا و حق العباد علی الله. چقدر جالب، و حق العباد علی الله ان یدخلهم الجنه. یعنی این که به همان گونه که الله واحد عز و جل از حقوقش بر بندگانش این است که این بندگان شریکی برای او قائل نباشند و فقط او را پرستش کنند، در نتیجه چنین افرادی که حقوق پروردگارشان رعایت کردند، فقط یا الله گفتند و فقط او را پرستش کردند و برای او سجده کردند و هیچ گونه شریکی برای او قائل نشدند، این است که از حقوق بندگان بر خالقشان این است که این گونه افراد مؤمن وارد بهشت شوند. الله واحد عز و جل از اونها اظهار رضایت و خوشنودی می‌فرمایند. پس توجه بفرمایید که در این روایت حقوق یک نوع حقوق متقابلی می باشد و الله واحد عز و جل بندگانش لایق می داند که اونها را در صورتی که او در واقع توحید کنند، فقط یکتاپرستی در زندگیشان داشته باشند، از اونها چه راضی باشند. و بعد می فرمایند که واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا و بعد میفرمایند و بالوالدین احسانا و بذی القربى. در مورد بالوالدین احسانا و بذی القربى همین مبحث مهم ان شاء الله تعالی به نشست آینده واگذار میکنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.